بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از دلایل مهمی که مصیبت‌ها و سختی‌ها و شدت‌ها به حجت‌های خدا، انبیا و رسولان و ائمه علیهم السلام رسیده، گفتمان حاکمیت خدا و برافراشتن پرچم البیعة لله بوده. هر کدام از حجت‌های الهی که می آمدند مردم رو دعوت می‌کردند به بیعت با حجتی که خداوند بر روی زمین تعیین کرده و حق حاکمیت رو از آن او می‌دونستند و به همین دلیل طاغوت‌ها، جبابره و دیکتاتورهای زمانشون با آنها مقابله می‌کردند و اگر این نبود چه بسا این همه شدت، سختی، شکنجه، تبعید، زندان و قتل اونها نمی‌رسید. امروز هم یمانی آل محمد فرستاده امام مهدی علیه السلام پرچم البیعة لله رو بلند کرد. همون پرچمی که امام باقر علیه السلام فرمود هدایتگرترین پرچم هاست و امام صادق علیه السلام فرمود قائم پرچم رسول خدا رو به اهتزاز در میاره و در روایت دیگری فرمود در پرچم مهدی نوشته شده البیعة لله. و امروز به خاطر همین گفتمان و برافراشتن همین پرچم با دعوت مبارک یمانی دشمنی میشه و در این روزها به موکب عزاداری سید الشهدا در عمود 519 که متعلق به یمانی آل محمد بود حمله کردند و اون رو غارت کردند و پرچم رو پایین کشیدند. این دشمنی آشکار با پرچم امام مهدی و پرچم رسول خداست. از همه دلسوزان میخوام که فکری بکنند و به این ظلم‌ها پایان بدن و از همه مردم و همه عزاداران سید الشهدا میخوام که در مورد دعوت مبارک یمانی بدون تعصب و تقلید تحقیق کنند. انشاءالله حق رو خواهند یافت. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.